اینجا فانتاستیک پارک یا همون فانتاستیک پارکه. پارک جنگلی بیشتر به شهر بازی میخوره، انقدر وسایل بازی داره مخصوصا برای کوچولوها، وسایل بازی آبی، ماشین، از سواری اسبای کوچیک، پونی داره برای کوچولوها که سوار شن، اسبای بزرگ هم داره البته برای بزرگا و ماشینای برقی داره برای کوچولوها، جرثقیلایی داره که من تا حالا ندیده بودم، ماشینای سنگین بیل مکانیکی جرثقیل که بچه‌ها بتونن باهاشون کار کنن، خیلی چیز جالبه. دور تا دورش هم پارک جنگلی، حالت آلاچیقای سرپوشیده، خیلی جای شیک برای اینکه بیای اینجا غذا همه چی هم بیاری همینجا بخورید، علاوه بر اینکه رستوران و این چیزا هم داره ولی آلاچیقای خیلی شیکی هم داره. یکی از باحال‌ترین چیزایی که داره همین ترن هواییه که میره به سمت بالا و برمیگرده پیش با پیش. برای یه نفر 15 لیره، دو نفری 25 لیره. موتورهای چهارچرخ خیلی باحالی داره برای سوار شدن، قیمتش نمیدونم باید برام بپرسم. و یه زیپ لاین خیلی باحال داره اون بالا پشت سر من اگه ببینید، یعنی باید با آسانسور میری بالا، ارتفاع حدود 30 متر 30-40 متری از اونجا زیپ لاین داره به اون سمت بالا که بریم. این جالبه، به سمت بالا سر میخوری میری. حالا از اون ور نمیدونم چجوری باید برگردی، برگشتش با خداست بکنم. İki kişilik, bir kişilik fark etmez. Yok. Sağ ol. موتور چهارچرخش 80 لیره، 5 کیلومتر میگه باید بری بیای دور این پارکو کلا بزنی. 80 لیر، یه نفر دو نفر هم قیمتش فرق نمیکنه. اینجا دقیقا یه آبشاریه که مجسمه آتاتورک به قول خود ترک‌ها، هیکل آتاتورک اونجا گذاشتن. به خاطر این آبشاره یه باد خیلی باحالی میاد اینجا، خنک مثل کولر. خیلی جای خنک و باحالیه، یعنی اصلا تو این سر ظهری با این آفتاب داغش اینجا واقعا باد خنک داره میاد به لطف این آبشار آتاتورک. ما الان تا زیر چونش هم نمیریم اینجا وایسی. اشغالیه، من گفتم الان سفت داخلش گچه خیلی بزرگه. حالا اون بالای آبشار هم راه داره، از این ور باید بریم بالای آبشار.
بریم از اونجا فیلم بگیریم ببینیم چه خبره. و این نمای زیبا از شهر آنتالیا. Hiç şüphesiz ki Antalya dünyanın en güzel yeridir. یعنی بدون شک هیچ شکی درش نیست که آنتالیا تو دنیا قشنگترین جاه. یعنی یه جورایی مثلا آنتالیا تو دنیا قشنگترین شهر تو دنیاست بدون شک. جمله‌ای که آتاتورک وقتی اومد آنتالیا گفت و الانم ازش یاد میکنم. اینجا یه پارک زیبا پر از امکانات آرایشی و رستوران و مثلا نمی‌دونم واقعا همچین پارک اینجا هست، چون پایین که جای پارکینگ نداره. احتمالاً از پشت اینجا جای پارکینگ باید داشته باشه، چون این ورش بزرگراه هیچ ماشینی پارک نیست. از این وری که من اومدم ببینید هیچ پارکی گیره، ولی اینجا کلی ملت این تو هستن دارن بازی میکنن. احتمالاً یه خروجی داره که ماشین میاد داخلش و این پارک به این بزرگی این مثلا پارک جنگلیه. اینجا مه داره دقیقاً اینجا. این آنتالیا مرکز شهره، یعنی به این سمت که میری این ور میشه ساحل کنیالتی. این فضای سبز و بزرگی که اینجا میبینی اینجا چیزه باغ وحشه و جنگلی که داره کنار باغ وحش. و این ورم محله کپز و اون بلندی که اونجا میبینی اون پشتش فرودگاه آنتالیاست و اون ورم که دیگه هیچیش معلوم نیست. خیلی جای باحالی بود، ارزش یه بار اومدن رو داشت واقعا. و این آبشار زیبا رو همیشه از توی اتوبان می‌دیدم ولی هیچ وقت پیاده نشدم بیام پایینش ببینم چه جای قشنگه. و پارک پشتش که خیلی خوشگله. کسایی که وسیله دارن میتونن اینجا بیان، چون از داخل شهر سخته یه خورده اومدن به اینجا. نه اینکه ورزشکار باشن مثل من دوچرخه سوار شن. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. اگر جدید دارید فیلم‌های منو می‌بینید لطفاً یادتون نره سابسکرایب کنید و اون زنگوله رو بزنید که فیلم‌های من از دست ندید. و اگر از قبل در کانال من سابسکرایب کرده بودین که دمتون گرم. لطفاً برای حمایت از من فیلم من لایک کنید. تا یک ویدیو دیگه فعلا خدا نگهدار.